مرحبا، خوش آمدین به ویدیو چهارم. در ویدیو قبلی 3 دانه تیبل کرییت کرده بودیم. امروز در این ویدیو ما به تیبل چهارم خود که به نام اساینمنت است کرییت میکنیم. تیبل است به نام اساینمنت، پروژکت آیدی، کالم‌هایش پروژکت آیدی and employee number and hours work decimal و داخل constraint برش وضع میکنیم. و قبلا که ما پرایمری کی تعریف میکنیم مستقیما پرایمری کی نوشته میکنیم باعث constraint در این قسمت، اما حالا ما میخوایم که constraint به یک نحو دیگه به تیبل خود وضع کنیم و یکی چی خوبی ها داره. همین قسمت که این موضوع را کار میکنیم بعد ادامهش بر شما میگیم که چی فایده داره و زمانی که ما constraint خود به این شکل وضع کنیم. create table assignment، بعدش project ID داشتیم project ID and not null، همه قسم employee number not null و hours work decimal شش خانه همو بخش صحیحش و دو خانه برای اشاریش اجازه میدیم. 6 دو نال یعنی نال اجازه میدیم. حالا constraint برش وضع میکنیم. constraint assign، بعدش نام همو constraint که وضع کردیم برش نام میدیم assignment که این نامش البته مربوط شما میشه، هر نام خواسته باشین اما یک نام بدیم که یک مفهوم داشته باشه، چون که زمان خواسته باشین که هم پرایمری گیری همی constraint دوباره پاک کنین باید نامش به یادتان باشه. خب بر صورتش constraint به نام assignment بیگه. حالا نوشته میکنیم پرایمری وقتی به زمان پرایمری کی نوشته کنیم قبل شروع میکنیم و کالم که باعث پرایمری کی ما خواهیم انتخاب کنیم باید دیجا البته نوشته شود. پروژکت آیدی و employee number. دو دفعه قوزه دسته. به اینجا ما خواستیم که کامپوزیت کی بری تیبل خود بتیم، یعنی یکی از خوبیایی که ما پرایمری کی را به این شکل بر تیبل خود وضع کنیم این است که زمان که ما خواسته باشیم به تیبل خود کامپوزیت کی را البته بتیم، در اون صورت ما نیاز داریم که البته چندین دو یا بیشتر دو تیبل لیست کنیم. این کار در قسمی که قبلا ما پرایمری کی میدادیم به اون شکل امکان پذیر نیست و ما مجبور هستیم که زمان که بخوایم که تیبل خود کامپوزیت کی بتیم به این شکل برش کامپوزیت کی بتیم. و یک خوبی دیگه که موضوع داره این است که زمانی که ما خواسته باشیم که امی پرایمری کی یا امی کامپوزیت کی خود حذف کنیم با آسانی فقط چی میکنیم، با آسانی آلتر میکنیم تیبل خود و کامپوزیت کیش حذف میکنیم و این میتونه بر ما خیلی سهولت باشه در آینده ها. خب حالا انتر میکنیم ببینیم که مشکل داشت و به خاطر بر ما یک ایرر داد. constraint assignment پیکه assign کی project ID employee number یک بی یاد ما رفته employee لی قسمت employee number اسپلینگش اشتباه نوشته کنیم به خاطر بر ما ایرر داد.
constraint line number. میبینیم که تیبل ما ساخته شد. show tables. میبینیم که یک تیبل جدید به نام assignment ساخته شد. describe assignment. project ID هم باعث پرایمری که دی قسمت نشان میده و employee number هم. و با این معنی است که هر دوی از را باعث کامپوزیت کی ما انتخاب کنیم و این یکی از خوبیایی بود که به صورت که ما خواسته باشیم constraint در این شکل وضع کنیم این میتونست که همین خوبی ها را داشته باشه. خب در این ویدیو همقدر اکتفا میکنیم. در ویدیو بعدی بخیر که ما چگونه فورین کی رسید کنیم و آلتر کنیم چگونه تیبل خود به صورت که ساختار تیبل های خود که قبلا ساختیم بخوایم تغییرات بریم آلتر کنیم آلتر چگونه کار میکنه و همچنان با تیبل که قبلا ساختیم و فورین کیش تعریف نکنیم چگونه میتونیم با او فورین کی اضافه کنیم. این مسائل تمام شده در ویدیوی بعدی بر شما توضیح میدیم.